در این جلسه آموزش ترسیم پله به صورت اسکچ رو داریم، پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام مارکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال خودتون رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو اکتیو کن که هیچ آموزش رو از دست ندید. میدونم که تک تک شما وقتی اسم اسکچستر میاد دچار استرس میشید که چجوری ترسیمش کنید. اگر تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، بهتون قول میدم که به هیچ عنوان دیگه با حالت اسکچ هیچ مشکلی نخواهید داشت. بریم وارد رویت بشیم و بدون معطلی آموزش رو شروع کنیم. وارد لول 1 میشیم. میام این سمت صفحه که پله ها با هم دیگه تداخلی نداشته باشن. استی رو میزنم. قبل از اینکه هر تنظیمی انجام بدم، ابتدا مدل استیرم رو از قسمت پراپرتیز انتخاب میکنم. همین مونولیستیک رو میزنم، وارد ادیت تایپش میشم، دوپلیکیت میگیرم، هر اسمی که دوست دارید میتونید بهش بدید. تری دپسش رو میذارم روی 30 سانت، ران ویدثش رو میذارم روی 1.20 و متریال ران تایپش رو چک میکنم ببینم اگر اوکیه که دیگه تغییراتی بهش ندیم. در جلسات گذشته متریال مونولیستیک رو بهش کانکریت دادیم، تریت دادیم به پلمون، رایزر دادیم، نویزینگ گذاشتیم، همه کارش رو انجام دادیم و اینکه فکر میکنم الان برای کشیدن پله تمام موارد لازم رو داریم. اوکی میکنیم، اینجا هم اوکی میکنیم. خب کاری که میخوایم بکنیم اینه، اول اینکه بیس لولمون مشخصه، لول 1 میخواد از لول 1 بره به لول 2. اینو باید چک کنید ببینید درسته آیا یا نه. دیزایر نامبری که خود رویت با این ارتفاع بهمون داده 18 و با اکچوال رایزر حدوداً 17 سانت و این یه اندازه نرمال اوکیه. با همین میزان پیش میریم. اگر شما خواستید اینا رو تغییر بدید از قبل بهتون آموزش دادم. کاری که میکنیم اینه، بچه‌ها اینجا یه گزینه‌ای داریم به اسم Create a Sketch. وقتی که Create a Sketch رو میزنیم بلا فاصله منوی جدید باز میشه و این 3 تا گزینه رو به ما میده: Boundary، Riser، Stairpass. بچه‌ها اگه به خاطر داشته باشید موقعی که به صورت دستی میخواستیم پله رو ترسیم کنیم یا داخل اتوکد میخواستیم پله رو ترسیم کنیم، به جای اینکه تعداد رایزرها رو بشماریم تعداد کف پله رو میشمردیم. الان هم همین کارو میکنیم ما، چون میخوایم حالت دستی ما حالت 2 بعدی پله رو ترسیم کنیم. خب 18 تا پله است. نکته‌ای که از همین ابتدا رعایت میکنیم اینه که از باندری شروع میکنیم، باندری رو میکشیم به همین ترتیبی که قرار داده شده، بعد رایزر رو میکشیم، بعد استرپس رو میکشیم. بچه‌ها هر کدوم از این مراحل رو اشتباه انجام بدید در آخر رویت به همون ارور میده. پس با دقت مراحل رو ببینید، نکته برداری کنید و طبق روشی که من میگم انجام بدید. خب اول میخوایم باندری رو ترسیم کنیم. برای ترسیم باندری توی بازوی اول ما 9 تا کف پله میخوایم، یعنی 9 تا 30 سانت. میایم 9 رو ضرب در 30 سانت میکنیم، یعنی 2 متر و 70 سانت ما باندری میخوایم. میزنیم روی باندری، لاین رو بر میداریم و از اینجا 2 متر رو از کیبورد استفاده کنید، 2 متر و 70 اینتر اکزیت. حالا من میارم جلو. اوکی شد. عرض یک پله 1 متر و 20 سانت بود، درسته؟ پیک لاین رو میزنم و به میزان 1 متر و 20 پیک میکنم میام این بر. بچه ها اگر به خاطر داشته باشید در جلسات گذشته بهتون گفته بودم چشم پله ممنوع شده. پس ما چشم پله‌ای به صورت رسمی نداریم. فقط من میام اینجا یه چشم پله به اندازه 5 سانت میدم که تداخل سازه‌ای ایجاد نشه.
و دوباره بازوی بعدی رو ترسیم میکنم. 1 متر و 20 سانت. بچه ها حالا با همدیگه بریم لندینگ رو ترسیم کنیم. مطمئن میشیم که رو حالت باندریه. بچه ها چیزی که اینجا میتونه کمکتون کنه و عیناً دارید میبینید اینه که باندری رنگش سبزه. پس این یه کمکیه در طول ترسیم پله به صورت اسکچ. پس یادتون باشه باندری به رنگ سبزه. روی باندری مطمئن میشیم رو باندریم. لاین رو ور میداریم. آفست رو 0 میکنیم. و از اینجا به میزان 1.20 میایم بالا. و از اینجا مستقیم یه خط میکشیم. تریم رو میزنیم و اینو به این وصل میکنیم. یه لاین هم ور میداریم و این دو قسمت رو به هم متصل میکنیم. بچه این یکی بازو کوتاه‌تر از این بازوه، ولی من الان دست بهش نزدم و یا بر اساس تعداد کفله ها ترسیم نکردم که وقت زیادی گرفته نشه. در انتها بعد از اینکه رایزرها رو ترسیم کردیم این بازو رو کوتاه میکنیم. حالا که باندریمون کامل شد یه نکته بهتون بگم که همیشه به خاطر داشته باشین. باندری برای استیر همیشه بازه. ببینید 2 سر بازه. کامل بسته نمیشه. پس ما تمام نکات باندری رو رعایت کردیم. میریم میزنیم رو رایزر. از همین اول کاری که میکنیم اند وید رایزر رو برمیداریم. لاین رو میزنیم و اینکه اولین رایزر رو ترسیم میکنیم. بعد از رایزرهای بعدی پیک لاین رو میزنیم، میذاریم روی 30 سانت یعنی به اندازه کفلمون و شروع میکنیم به ترسیم رایزر هامون. الان چند تا شد؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا رایزر این طرف. دوباره میزنیم روی لاین، آفستمون رو 0 میکنیم و یه رایزر برای این سمت ترسیم میکنیم. پیک رو انتخاب میکنیم، 30 سانت میدیم برای کف پله و شروع میکنیم به پیک کردن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا منبر میکشیم. همینطور که میبینید اینجا داره نشون میده 18 تا رایزر داریم و 0 تا ریمینینگ. بهتون گفتم که بچه ها این یه مقدار بلندتر میشه که ما اینجا به راحتی اسکیپ رو میزنیم، نگه میداریم، نقطه رو نگه میداریم و میرسونیم به انتهای هر رایزر آخری. اینم از رایزر هامون. خب موردی برای رایزر باقی نمونده. چک میکنیم ببینیم تمام رایزر هامون درسته. 10 تا رایزر اینجا رسم کردیم، 9 تا اینجا رسم کردیم. بعد از ترسیم رایزرها میریم سراغ استرپس. بچه ها استرپس آخرین مرحله است که باید اولین رایزر رو به آخرین رایزر وصل کنیم. تقریبا سعی کنید وسط باشه که نمای بهتری داشته باشه. اوکی تمام. اگزیت رو میزنم. تمام کارها انجام شد. باندریش رو ترسیم کردیم. یه بار دیگه اگزیت بزنم. رایزرها به تعداد لازم ترسیم شد و آخرین مرحله استرپس هم ترسیم کردیم. فینیش رو میزنیم و وارد یکی از الیویشن ها میشیم. بریم الیویشن. نورس بهتر شد. بچه ها میبینید هیچ ایرادی نداره. یعنی پله کاملا از لول 1 شروع شده و به لول 2 ختم شده و اگر اینجا
من فینیش رو بزنم و تمام بشه. نرده ها رو هم که فعلا نمیخوایم پاک میکنم تا آموزش نرده ها. اگر به شیوهی که من گفتم ترسیم کنین، به هیچ عنوان نیاز ندارید کار اضافه‌ای در هنگام ترسیم استیرها انجام بدید، ولی هیچ مرحله‌ای رو لطفاً جا نندازین و با دقت جلو برید. بچه چند بار بکشید، تقریباً حالت اسکچ در رویت مثل حالت ترسیم بر روی کاغذه. فقط این که باید مراحلش رعایت بشه تا ارور نگیرید. این رو مورد بعدی که اینجا وجود داره، وقتی پله‌ای که ترسیم کردین انتخاب میکنی، اول یه دونه ادیت استیر میاد و باید دوباره پله رو انتخاب کنید، ادیت اسکچ رو بزنید و اگر خواستید تغییراتی به سازه پلتون بدید. مثل قبلی نیست که بلافاصله وارده. با وارد شدن به ادیت استیر بتونید تمام کارها رو انجام بدید. پس این هم به خاطر داشته باشید. خب کنسل میکنیم، کاری نمیخوایم انجام بدیم. و اینم که فوق‌العاده همه چی به بهترین شکل ممکن ترسیم شد. اگر من این رو انتخاب کنم، ادیت استیر رو بزنم و دوباره انتخابش کنم، اند وید رایزر رو بزنم، ببینید به ما یه رایزری میده که بالاتر از سطح لول 2 مونه و این ما رو دچار مشکل میکنه. کنترل زی میزنم، کنسل میکنم. اوکی. خب این هم از آموزش اسکچ استر. در ترسیم پله به صورت اسکچ نکته به نکته باید مراحل رو به ترتیب طی کنید که در انتها هیچ اروری نگیرید و با خیال راحت یه پله عالی و بدون مشکل ترسیم خواهید کرد. فقط مراحل رو طبق روشی که من بهتون آموزش دادم طی کنید و هیچ مرحله‌ای رو جا نندازید. تمرین یادتون نره که کمک بسیار زیادی به شما میکنه. چون در کنار یک آموزش جامع شما احتیاج دارید به تمرین زیاد تا تمام این مسائل در ذهنتون نهادینه بشه. مراحل ترسیم پله بدون فکر کردن در ذهنتون جاری بشه. پس همراه با من حتما جلسات رو تمرین کنید که اگر لحظه به لحظه با من پیش برید و با این مدلی که من ترسیم کردم پلتون رو ترسیم کنید، امکان نداره در ترسیم اسکچ هیچ مشکلی براتون پیش بیاد. این ویدیو رو ازتون میخوام چندین بار ببینید. کلن ویدیوهای مربوط به استیر رو چندین بار ببینید، به خاطر اینکه ترسیم استیر چالش برانگیزه. در پله از 2 مدل فامیلی استفاده شده. ما هی در تنظیمات به قسمت‌های مختلف پله رجوع می‌کنیم تا تنظیمات بسیار حرفه‌ای، تنظیمات دقیقی داشته باشیم. پس این موارد و مراحل باید در ذهن شما نهادینه بشه. پس تمرین و تکراره که به شما کمک می‌کنه تا بعداً بدون مشکل بتونید ترسیم کنید. بچه اگر این ویدیو براتون مفید بود لایکش کنید، برای دوستان مهندستون شیر کنید و مرسی که تا اینجا همراه من بودید. خدا نگهدار.